سرخط خبرها. ادعای عربستان درباره انهدام مین ساخت ایران در دریای سرخ. پیشنهاد نظامی برای ابقای ترامپ در پست ریاست جمهوری. آمریکا: یقین داریم روسیه پشت حمله سایبری است. پنتاگون همکاری با تیم بایدن را متوقف کرد. و انفجار آتش‌سوزی در پالایشگاه‌های نفتی حیفای اسرائیل. سلام و درود به سرویس خبری این ساعت خوش آمدید. ادعای عربستان درباره انهدام مین ساخت ایران در دریای سرخ. تلویزیون عربستان سعودی مدعی شد که این کشور یک مین دریایی کاشته شده توسط نیروهای ارتش و کمیته‌های مردمی یمن را در دریای سرخ منهدم کرده است. شبکه الجزیره به نقل از تلویزیون عربستان سعودی اعلام کرد که یک مین دریایی کاشته شده توسط جنبش الحوثی در جنوب دریای سرخ توسط عربستان سعودی منهدم شده است. تلویزیون عربستان سعودی ادعا کرده است که این مین کاشته ساخته ایران است. ائتلاف عربی تحت رهبری عربستان سعودی اوایل آذر ماه هم مدعی شد که چند مین دریایی ساخت ایران را که توسط جنبش الحوثی یمن در آبهای دریای سرخ کار گذاشته شده بودند منهدم کرده است. این ائتلاف تا پیش از این مدعی انهدام مجموعه 163 مین دریایی شده است که به گفته آن توسط انصارالله یمن به صورت خودسرانه کار گذاشته شده بود. این در حالی است که سعید خطیبزاده سخنگوی وزارت امور خارجه جمهوری اسلامی ایران روز چهارشنبه در پاسخ به سوالی در خصوص حادثه انفجار و آتش‌سوزی اخیر یک نفتکش در دریای سرخ اظهار داشت جمهوری اسلامی ایران هر گونه تحرک و اقدام تخریبی علیه امنیت و سلامت دریانوردی و آزادی تجارت بین‌المللی را مردود می‌شمارد. پیشنهاد نظامی برای ابقای ترامپ در پست ریاست جمهوری. به نقل از دیلی میل، مایک فلین در مصاحبه‌ای عنوان کرد که برای جلوگیری از حضور جو بایدن در سمت ریاست جمهوری و به قدرت رسیدن در کاخ سفید، ترامپ اقدام به اعلام حکومت نظامی در چند ایالت کند. فلین افزود در ایالت‌های نبرد انتخاباتی، ایالت‌هایی که پیروزی در آنها مهم است، اگر ترامپ بخواهد می‌تواند از ظرفیت‌های نظامی استفاده کند و در این ایالت‌ها انتخابات دوباره برگزار کند. وی در مورد عجیب بودن این اقدام نیز گفت این مسائل غیر منتظره محسوب نمی‌شود. مردم طوری در مورد حکومت نظامی صحبت می‌کنند که گویی ما هرگز حکومت نظامی نداشتیم. حکومت نظامی 64 مرتبه اجرایی شده است. آمریکا: یقین داریم روسیه پشت حمله سایبری است. مایک پامپئو وزیر خارجه آمریکا در یک مصاحبه با رسانه آمریکایی درباره حملات سایبری گسترده اخیر در آمریکا به روسیه اتهام زنی کرد. بنابر گزارش خبرگزاری اسپوتنیک، به دنبال شدت گرفتن دوباره تنش‌ها در روابط واشنگتن با مسکو، وزیر خارجه دولت آمریکا به روسیه درباره حملات اخیر سایبری در آمریکا اتهام وارد کرد. مایک پامپئو وزیر خارجه دولت دونالد ترامپ ادعا کرد که روسیه پشت حملات اخیر سایبری گسترده به سازمان‌ها و نهادهای دولتی آمریکا قرار دارد. وی در مصاحبه با برنامه مارک لوین شو گفت یک تلاش شدید برای استفاده از بخشی از نرم افزار طرف ثالث به منظور قرار دادن یک کد در درون سیستم‌های دولت ایالات متحده انجام شد. وزیر خارجه آمریکا افزود این یک تلاش بسیار شدید بود و به نظر من این موردی است که ما به طور واضح می توانیم بگوییم که روس‌ها در آن دست داشتند. اتهام زنی پامپئو به روسیه در شرایطی انجام شده که مقامات مسکو ضمن رد این اتهام زنی‌ها اعلام کردند که هیچ مدرکی برای اثبات ادعاها درباره حمله هکرهای ادعای روس ارائه نشده است. در روزهای اخیر رسانه‌های آمریکایی گزارش‌های زیادی
درباره نفوذ هکرها به سازمان‌های دولتی در آمریکا با استفاده از نرم افزار شرکت سولار ویندوز مستقر در تگزاس منتشر کردند. طبق گزارشات رسانه‌های آمریکایی، هکرها به چندین وزارتخانه و نهاد فدرال از قبیل سازمان ملی امنیت هسته‌ای آمریکا نفوذ کردند. سازمان امنیت ملی هسته‌ای آمریکا یکی از سازمان‌های فدرال است که نظارت بر ذراتخانه‌های تسلیحات هسته‌ای این کشور را بر عهده دارد. ساعتی قبل از اتهام‌زنی وزیر خارجه آمریکا به روسیه، رسانه‌های آمریکایی از تصمیم واشنگتن برای بستن 2 کنسولگری خود در روسیه خبر دادند. طبق این گزارش‌ها، وزارت خارجه آمریکا طی نامه‌ای به تاریخ 10 دسامبر 20 آذر ماه به رهبران کنگره اطلاع داد که دولت ترامپ به طور دائمی کنسولگری آمریکا در ولادیوستوک و به صورت موقت کنسولگری آمریکا در یکاترینبورگ را تعطیل خواهد کرد. پنتاگون همکاری با تیم بایدن را متوقف کرد. وبگاه اکسیوس از دستور کریستوفر میلر، سرپرست وزارت دفاع آمریکا، برای قطع همکاری پنتاگون با تیم انتقال قدرت جو بایدن، رئیس جمهور منتخب این کشور خبر داد. به گفته مقامات ارشد پنتاگون، این اقدام غافلگیر کننده بود، حال آنکه یکی از افراد وابسته به تیم بایدن از وجود چنین دستورالعملی ابراز بی‌اطلاعی کرد. این در حالی است که مقامات وزارت دفاع آمریکا این احتمال را مطرح می‌کند که شاید بعد از پایان تعطیلات همکاری‌ها از سر گرفته شود. همزمان مقامات پنتاگون از بابت انگیزه میلر و اینکه آیا اقدام وی مورد تایید دونالد ترامپ، رئیس جمهور فعلی آمریکاست، ابراز بی‌اطلاعی کردند. اما اقدام میلر را می‌توان یکی از بزرگترین نشانه‌های بی‌اعتمادی به تیم بایدن در سطوح عالی دولت ترامپ تعبیر کرد. این در حالی است که بعد از مخالفت اولگی دولت ترامپ برای همکاری با تیم انتقالی بایدن، سرانجام قرار شد طرفین طبق روال دیدارهایی داشته باشند. اما پنجشنبه شب به وقت واشنگتن، ناگهان میلر به مقامات پنتاگون دستور داد تا همه دیدارهای برنامه‌ریزی شده را لغو کنند. همزمان برخی از مقامات وزارت دفاع سعی می‌کنند با توجه به آغاز تعطیلات سال نو این اقدام را عادی جلوه دهند. یک مقام پنتاگون مدعی شد تعداد نشست‌هایی که قرار بود طی امروز و هفته آتی برگزار شود محدود بوده است. او همچنین گفت ما هنوز به انتقال قدرت به شکل سازنده متعهدیم. و انفجار آتش‌سوزی در پالایشگاه‌های نفتی حیفای اسرائیل. رسانه‌های رژیم صهیونیستی با انتشار ویدئویی از وقوع آتش‌سوزی حداقل در یک پالایشگاه نفتی این رژیم در بندر حیفا خبر دادند. روزنامه جروزالم پست به نقل از اتحادیه حفاظت از محیط زیست در فلسطین اشغالی جمعه شب گزارش داد که به دنبال نقص غیرعادی در پالایشگاه حیفا 2 شعله بزرگ در این پالایشگاه عصر جمعه مشاهده شده است. به پایان سرویس خبری این ساعت رسیدیم. ممنون که تا پایان با ما همراه بودید. شما بینندگان گرامی میتونید جهت دریافت مهمترین اخبار ایران جهان زیر همین ویدیو چنل ما را سابسکرایب کنید. وقتتون خوش و خدا نگهدار.